اورست بلندترین کوه دنیا با ارتفاع 8848 متر که تا امروز نزدیک به 6000 نفر موفق شدن این کوه رو صعود بکنن. ولی اورست از لحاظ سختی هفتمین کوه سخت دنیاست. یعنی 6 تا سخت‌تر از اورست هم ما داریم. کوهی در کشور پاکستان هست با نام K2 با ارتفاع 8611 متر، یعنی حدود 200 متر از اورست کوتاه‌تره. و در طول 70 سال گذشته فقط 419 نفر موفق شدن این قله رو صعود بکنن. در طول 24 ساعت شبانه روز 15 الی 20 بهمن از این کوه سرازیر میشه. نزدیک به 3000 متر دیواره عمودی یخ و هوای بسیار بسیار سرد و کشنده که این کوه رو تبدیل کرده به خشن‌ترین، دشوارترین، سرسخت‌ترین و مرگبارترین کوه جهان. به ازای هر 4 نفری که میرن برای قله K2 1 نفر هرگز بر نمیگرده، 2 نفر شکست میخورن و برمیگردن و فقط 1 نفر موفق میشه قله رو صعود بکنه، یعنی حدود 25%. و در شرایطی که از اکسیژن مصنوعی و کمک تیم و شرپا بهره ببرن. و اگر بخوای این کوه رو بدون اکسیژن و شرپا صعود بکنی 11% احتمال داره که صعود بکنی و 89% شکست میخوری. به خاطر همینه که در دنیا در طول 70 سال گذشته فقط 36 نفر موفق شدن K2 رو به این سبک صعود بکنن و من 37مین نفر هستم. برنامه من برای صعود به قله K2 2 ماه طول کشید و من روز 47م رسیدم به قله در شرایط بسیار بسیار دشوار و دمای بسیار پایین. قله K2 در روزهای معمول تا منفی 40 درجه سانتیگراد دماش میاد پایین و اگر هوا بد بشه و شرایط خیلی سخت و زمستان تا منفی 67 درجه سانتیگراد زیر صفر میرسه و کافیه چند ثانیه دستکش از دست در بیاد یا قسمتی از بدنت لخت بشه و شما اون عضو رو از دست میدی به کلی. قله K2. ولی چرا میزان اکسیژن در ارتفاعات بالا کمه؟ یه تأملی در مورد این کار بکنیم ببینیم که چرا اکسیژن به مشکل برمیخوریم، چرا اینقدر کمه. در ارتفاع بالای 8000 متر اکسیژن 2/3 کاهش پیدا میکنه. یعنی یک فرد برای زنده موندن در اون ارتفاع و فعالیت کردن 3 برابر یک دونده 200 متر باید نفس بکشه. یعنی 135 تنفس در دقیقه، یه چیزی حدود 2.5 تنفس در هر ثانیه. و مشکل جایی شروع میشه که شما شاید به صورت ارادی در طول روز این کار رو انجام بدی، ولی شب و هنگام استراحت نمیتونی غیر ارادی اینطوری نفس بکشی و آهسته آهسته وارد ادم مغزی و مرگ مغزی میشی. و این کار بسیار بسیار دشواره، بسیار بسیار سخته و سالانه کوهنوردان بسیار بسیار زیادی به خاطر این داستان در K2 کشته میشن. ولی همه ماجرا این نیست. همه ماجرا اینه که همش چالش‌های فیزیکی نیست. ما چالش‌های روحی و ذهنی بیشتر برام مهمه. توی مسیر کوهنوردی بکنیم که در حین اینکه داریم از کوه بالا میرسیم به پیکر و جنازه کوهنوردان گردن کلفتی که قبلا اینجا کشته شدن و با دیدن اینها آیا میتونیم ادامه بدیم؟ خیلی از رفیقای من اونجا مردن. توی اون چند ماهی که ما کوهنوردی میکنیم با یه کوهنوردی غذا میخوریم، صحبت میکنیم، راه میریم، با هم توی چادر میخوابیم و در جلوی چشمان شما در کسری از ثانیه با ریزش بهمن ناپدید میشه و میمیره. و آیا میتونیم ادامه بدیم؟ یک مسیری رو من ایمن سازی میکردم هفته ها، تناب ثابت نصب میکردم، نردبون میکشتم، کمپ میزدم و آماده میکردم برای صعود.
و در عرض چند ساعت بارش برف و ریزش بهمن به کلی همه چیز نابود میشد و مجددا باید از صفر شروع میکردم. آیا مقدور بود که این کار را ادامه بدم؟ کوهنوردان بسیاری در سطح دنیا سالانه با تمرینات علمی و پیشرفته‌ای وارد منطقه کیتو میشن برای صعود و بعد از دیدن یک چنین صحنه‌هایی منصرف میشن و برمیگردن به کشورشون. یأس، ناامیدی، جهنمی از سرما، مسیری بسیار فنی و سخت و پیکر کشته شدگان. شما رو یاد چی میندازه؟ درسته، مرگ. مرگ تنها کسی بود که در کنار من صعود میکرد و با من راه میومد و هر لحظه منتظر من بود. من باهاش حرف میزدم، بعضی وقتا با هم شوخی میکردیم و من از یک مسیر سختی که رد میشدم بهش میگفتم چی شد؟ کو؟ و بعد مرگ به من میگفت که عجله نکن که راکس بعدی جبران میکنم. و من میترسیدم حقیقتا. مرگ خیلی ناقلا بود و خیلی این تکرارها و این گفتگوها بین ما ادامه داشت. ولی میدونی سخت‌ترین قسمت قله کیتو کجا بود؟ سخت‌ترین قسمت قله کیتو اونجایی بود که من داشتم میرسیدم به قله و نمیدونستم باید رو قله چی بگم. خوبه بگم زنده باد ایران، زنده باد ایران؟ نه، خوبه اول بگم زنده باد ایرانی، زنده بادی. خوبه بگم اینجا قله کیتو برفرا. داشتم به اینا فکر میکردم برای اینکه من طول مسیر رو تمرین کرده بودم ولی برای قله تمرین نکرده بودم. با همه این چالش ها، با همه این مشکلات فیزیکی و روحی کنار اومده بودم و خودم رو روی قله میدیدم ولی برای روی قله موندن تمرین نکرده بودم و در نهایت این جمله رو گفتم: 28 جولای 2022 سامیت هیر کیتو، اینجا قله کیتو. زنده باد ایران، زنده باد ایرانی، به برافراشته باد پرچم ایران.